استاد یک سه سوال دارم. یک سوال در نمایش که پشمور دبیر در نمایش که معلوم دارین. همین مثال سعی رول دا استاد ما امر معروف گوش میکنیم. باید مثال آیات قرآن گوش کردن و انگار مثال تصویر استغفرالله گفتن ده. مثال فکرت هر طرف رفتن میگه یکم نقشه یکم کوری خیلی فکر رفتن میگیره. در این حالت مقصد گناهکار نمیشه. مثال آیات قرآن گوش کیسه یا که استغفرالله گفته تصویر گرده سعی فکرت مثال یکم کوری دیگه در چی رفته است. نه وقتی که شما ذکر دارید زبانتان ذکر دارد و قلبتان به دیگر طرف مشغول شد یا قرآن گوش کرده رفت و فکرتان در پول و مال و در وطن و در بعض نقشه های تجاریتان و مشغول شدید یا اینکه امر معروف گوش دارید و همین خیل شد هیچ گپی ندارد گناه نیست. یعنی این بهتر از آن آدمی که عموما گوش نکرده رفته ایستاده است. این چیز یعنی حتی در نماز پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه کسی که اگر دو رکعت نماز خواند و فکرش از نمازش به بیرونی نماز نبراید الله تعالی تمام گناهش میبخشد. لیکن کی همین خیلی آدم است که از ابتدای نماز تا آخری نماز فکرش به دیگر جا نرود، بیرون از نماز به نرود فکرش. این در داخل نماز هم خیلی فکرهای پریشان هست و در خارج نماز به طریق اولا شیطان فکر هر کجا میبرد تا اینکه از این هیچی یک میبینید که 10 منوت گذشته است از صحبت هیچی نفهمید، بار میبینید که یک جمله آخرش شوق‌آور میشد بعد گشته متت میکنید به قفای گوش میکنید دوباره چون که فکرتان بند بود. گناه نیست و بهره نمیگیرید نه. لیکن به هر حال بهتر از آن آدمی که گوش نمیکنه. بنابراین در فتح الباری حافظ ابن حجر گفتن که آدمی که زبانش ذکر میکند و قلبش در دیگر جا مشغول این بهتر است از آن آدمی که زبانش هم ذکر نمیکنه.